سلام به همه دوستان. امروز می‌خواهیم درباره یکی از شگفت انگیزترین رازهای طبیعت صحبت کنیم که شاید هیچ وقت بهش فکر نکردید. ارتباط زیرزمینی گیاهان. حتما شنیده اید که گیاهان به صورت بی صدا در طبیعت رشد می‌کنند. اما چیزی که خیلی ها از آن بیخبرند این است که گیاهان با یکدیگر در ارتباط هستند. اما این ارتباط ها از طریق چه چیزی انجام می شود؟ چه شبکه‌ای زیر زمین مخفی است که گیاهان از آن برای انتقال اطلاعات و منابع استفاده می کنند؟ در دنیای گیاهان سیستم‌های مختلفی برای رشد و بقا وجود دارد. یکی از پیچیده‌ترین و شگفت انگیزترین این سیستم‌ها شبکه‌ای است که در خاک قرار دارد و به آن مایکوریزا یا شبکه قارچی گفته می شود. این سیستم ارتباط زیرزمینی از نوعی قارچ به نام قارچ‌های مایکوریزا تشکیل شده که با ریشه گیاهان در ارتباط است. مایکوریزا در واقع یک نوع همزیستی است که در آن قارچ‌ها و گیاهان با هم زندگی می‌کنند. ریشه گیاهان با این قارچ‌ها ارتباط برقرار کرده و به آنها امکان می‌دهد که مواد معدنی و آب را از عمق خاک جذب کنند. در مقابل گیاهان به قارچ‌ها قند و دیگر مواد ارگانیک می‌دهند. این رابطه برای هر دو طرف سودمند است و باعث رشد بهتر هر دو می‌شود. اما جالب اینجاست که این قارچ‌ها از طریق یک شبکه پیچیده و گسترده از ریشه‌ها و فیبرهای خود گیاهان مختلف را به یکدیگر متصل می‌کنند. این شبکه به گیاهان اجازه می‌دهد تا منابع را با یکدیگر به اشتراک بگذارند، حتی در شرایط دشوار. به همین دلیل این سیستم به عنوان اینترنت زیرزمینی گیاهان هم شناخته می شود. حالا که فهمیدیم مایکوریزا چیست، بیایید ببینیم که این سیستم چطور کار می کند و چگونه گیاهان از آن بهره می برند. یکی از اصلی ترین ویژگی های شبکه مایکوریزا این است که گیاهان می توانند مواد غذایی و منابع مورد نیاز خود را از گیاهان دیگر دریافت کنند. به عنوان مثال فرض کنید یک گیاه در خاک شن و فقیر از منابع معدنی قرار دارد و نمی تواند به راحتی به منابع کافی دسترسی پیدا کند. این گیاه می تواند از شبکه مایکوریزا استفاده کند تا مواد معدنی و آب را از گیاهانی که در نزدیکیش هستند جذب کند. در واقع این گیاهانی که از منابع بیشتری برخوردارند به گیاهان ضعیفتر کمک می کنند تا بتوانند رشد کنند و زنده بمانند. گیاهان از طریق سیگنال‌های شیمیایی نیز با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند. برای مثال اگر یک گیاه در معرض حملات آفت یا بیماری قرار گیرد، می‌تواند از طریق این شبکه قارچی هشدارهایی را به گیاهان دیگر ارسال کند تا آنها از خود دفاع کنند. مطالعات نشان داده که وقتی یک گیاه تحت حملات حشرات قرار می‌گیرد، می‌تواند ترکیب‌های شیمیایی خاصی را به محیط اطرافش ارسال کند که به گیاهان همسایه هشدار دهد تا به این تهدید پاسخ دهند. این پیام‌ها می‌توانند باعث شوند که گیاهان دیگر سیستم‌های دفاعی خود را فعال کنند و حتی ترکیبات شیمیایی خاصی تولید کنند که آفت را دفع کند.
یکی از ویژگی‌های این شبکه زیرزمینی این است که گیاهان نه تنها از منابع به نفع خودشان استفاده می‌کنند، بلکه به گیاهان ضعیف‌تر نیز کمک می‌کنند. این کمک می‌تواند شامل ارسال مواد مغذی یا حتی تقویت سیستم‌های دفاعی باشد. در مناطقی که گیاهان از شرایط سخت محیط رنج میبرند، گیاهان قدرتمند از طریق شبکه مایکوریزا به گیاهان ضعیفتر کمک میکنند و مواد غذایی و منابع مورد نیاز آنها را منتقل میکنند. این نوع همیاری باعث می شود که تمام اکوسیستم گیاهی پایدارتر و مقاومتر باقی بماند. این سیستم های زیرزمینی به حفظ تعادل اکوسیستم های طبیعی کمک می کند. زمانی که گیاهان مختلف از طریق شبکه مایکوریزا به یکدیگر متصل می شوند، این کار باعث تقویت خاک و افزایش غنی بودن مواد معدنی در آن می شود. به این ترتیب گیاهان و حیوانات مختلفی که به این اکوسیستم وابسته اند از آن بهره می برند. این شبکه ارتباط پنهانی در زیر خاک به ما یادآوری می کند که طبیعت چگونه به طور پیچیده و هوشمندانه عمل می کند. شاید بسیاری از ما در دنیای بیرون از گیاهان تمرکز کنیم، اما در زیر خاک یک دنیای عظیم و جالب از تعاملات وجود دارد که هنوز در حال کشف آن هستیم. شبکه مایکوریزا یک سیستم فوق‌العاده پیچیده است که در زیر زمین وجود دارد و به گیاهان این امکان را می دهد که با یکدیگر ارتباط برقرار کنند و به هم کمک کنند. این ارتباطات به گیاهان کمک می کند که در شرایط سخت بقا پیدا کنند و یک اکوسیستم سالم ایجاد کنند. پس دفعه بعد که به طبیعت نگاه می کنید، به یاد داشته باشید که زیر خاک یک اینترنت واقعی برای گیاهان وجود دارد که در آن اطلاعات و منابع در حال انتقال هستند. اگر این ویدیو برای شما جالب بود، حتما نظرات خودتون رو کامنت کنید، لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.